تو مرحله اول یه پیمونه لوبیا چشم بلبلی رو که از قبل چند ساعتی خیس کردیم حدود نیم ساعت الی 45 دقیقه میذاریم بپزه و کمی نرم بشه. حواستون باشه اگه این مرحله رو انجام ندین و آب لوبیا رو بعد از پختن دور نریزین باعث میشه آشتون تیره بشه. راستی وقتی آب لوبیا شروع به جوشیدن کرد حتما کف روشو بردارین. حالا یه پیاز نسبتاً درشت رو که نگینی خورد کردیم داخل روغن تفت میدیم. بعد یه قاشق چایخوری زردچوبه رو بهش اضافه میکنیم. وقتی رنگ زردچوبه در اومد 2 قاشق غذاخوری رب رو هم بهش اضافه میکنیم و با پیازمون تفت میدیم. بعد 1.5 الی 2 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق چایخوری فلفل قرمز رو بهش اضافه میکنیم. تو مرحله بعد نصف پیمونه بلغور و نصف پیمونه برنج که از قبل خیس کردیمشون رو به موادمون اضافه میکنیم. بعد لوبیای چشم بلبلیمون رو که نیم پس شده و آبکش کردیم و بهش اضافه میکنیم. بعد 3 پیمونه آب مرغ یا گوشت و 3 پیمونه آب رو به مواد آشمون اضافه میکنیم و میذاریم نیم ساعت الی 45 دقیقه با در نیمه بسته بپزه. راستی چون این آشمون بلغور و برنج داره حتما مرتب هم بزنین تا ته نگیره. سبزیایی که واسه این آش استفاده میکنیم تره و جعفریه که از هر کدوم 100 گرم نیاز داریم. البته اگه خواستین آشتون خیلی پر سبزی باشه میتونین مقدارش رو یکم بیشتر کنین. 1 کیلو گوجه رو هم رنده میکنیم یا با دستگاه مخلوط کن لهش میکنیم. وقتی یکم آشمون پخت و غلیظ شد سبزیای خرد شده رو بهش اضافه میکنیم. من چون دیدم غلظت آشم خیلی زیاده یکم آب هم بهش اضافه کردم. از وقتی هم که سبزی رو به آش اضافه کردیم بهتره دیگه درش رو نبندیم تا رنگ سبزیامون تیره نشه. بعد از 3-4 دقیقه که سبزیامون رو ریختیم گوجه های له شده رو هم بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا آشمون یک دست بشه و میذاریم آشمون با حرارت کم حدود 1 رو 20 دقیقه بپزه و جا بیفته. تا آشمون جا بیفته باید نعناداغ هم درست کنیم. برای این کار داخل روغن 4 قاشق غذاخوری نعنا خوش میریزیم و یه تفت کوچیک میدیم و سریع از روی حرارت برش میداریم تا نعناداغمون نسوزه. فقط حواستون باشه حرارت باید خیلی کم باشه. 2 قاشق از نعناداغمون رو میریزیم داخل آشمون و بقیه رو میذاریم برای تزیین. آخر سر هم نصف لیوان آبقوره رو به آشمون اضافه میکنیم. البته میتونین مقدار آبقوره رو بسته به ذائقه‌تون کم و زیاد کنین. بعد از اینکه آبقوره رو ریختیم حدود 10 دقیقه میذاریم آشمون با حرارت ملایم بپزه. در نهایت با نعناداغ تزیینش میکنیم. دیگه آشمون آماده است. نوش جونتون.